سلام به همگی. اسم من بلوروخه. خوش اومدین به چنل من دوباره. من توی قسمت قبلی راجع به یه اینتروداکشن و توضیحاتی در مورد مدیتیشن یا مراقبه گفتم و توی اون ویدیو یه داستانی از اتفاقایی که برای خودم افتاده، چجوری با مدیتیشن آشنا شدم از کودکی، چجوری بعداً در بزرگسالی باهاش بهتر آشنا شدم و با کمک یکی از دوستان ویتنامی بودیستم تونستم به حالت هر روز مدیتیشن برسم و چجوری با روش های مختلف و تمرین های مختلف تونستم به یک روشی برسم که برای خودم خیلی کارآمد باشه. من این نوع مدیتیشن رو هر روز صبح حدود 30 دقیقه طول میکشه انجام میدم و خیلی روزم رو عوض میکنه، باعث میشه که خیلی کارآمدی و پروداکتیویتیم بره بالا و تمرکزم بالا باشه، استرسام مقدارش کم باشه و وقتی تمرکزم بالاست میتونم زودتر البته کار انجام بدم، بهتر انجام بدم، دیسترکشن و چیزهایی که باعث حواس پرتی میشه کمتر میشه تو ذهن خودم یا در دنیای بیرون و حتی میتونم مثلا در یک جایی که پر از سر و صدا باشه اون تمرکز کافی داشته باشم و کارم انجام بدم. و مورد دیگه ای که در طول روز برام اتفاق میفته، خب چون استرس کمه و اون اتفاقایی که تو روز برام میفته، اگه اتفاقی بیفته که سخت منیج کردنش باعث میشه که مثلا یه اتفاق سورپرایزی امرجنسی بیفته، میتونم بهتر منیجش کنم، میتونم بهتر تصمیم گیری بکنم که چجوری حلش بکنم. البته تصمیم گیریام کلن بهتر میشه چون دیگه تمرکز روی اون موضوع دارم و میتونم بهتر فکر کنم. احساسات نمیتونه زیاد در من توی تصمیمم دخیل بشه، بیشتر مغزم و فکرم دخیل میشه و خیلی اتفاقای دیگه خوب برام میفته وقتی مدیتیشن میکنم و اون 30 دقیقه خیلی کمک میکنه که اصلا تو کل روز هدفمندتر بشم، به کارام بدونم چی به چیه، منظم میشم توی مغزم که منظمه، توی اکسترنال و دنیای بیرونی هم این اتفاق برام میفته که منظم میشم، توجه هم بالا میره و خلاصه خیلی اتفاقای خوب میفته. ولی تو کل روز مشکل اینه که هی اتفاقای جدید میفته. ممکنه سر کار هی مثلا تلفنایی بگیری که باعث بشه استرست به هر حال تو طول روز بیاد روت و اینا تا آخر شب به هر حال یک چیزای مختلف اتفاق میفته و هی میاد روت. ممکنه با یکی کانورسیشن یه بحثی داشته باشی، ممکنه یه بحث معمولی داشته باشی، بعدن با خودت فکر کنی که چرا اینو نگفتم، چرا اونو نگفتم، اینجوری. البته اینم بگم که وقتی مدیتیشن میکنید اون سلف جاجمنت، یعنی این که خودم به خودم گیر بدم، هی قضاوت کنم چرا اینو گفتی، چرا اونو گفتی، منظورت چی بود، کاش که اینو گفته بودم، تو خودت با خودت بهش میگن قضاوت خودی. اینم کم میشه، خیلی کم میشه و مقدار اینکه به خودت هی اذیت کنی تو فکرتو مثل یک شخص سوم هی به خودت گوش زدهایی بکنی واقعا کم میشه. خلاصه میگم تو کل روز به هر حال استرسورهایی اضافه میشن روی بدن و برای همین روز بعد وقتی مدیتیشن من میکنم صبحش، اون روز قبل استرسورهایی که روم اومده، اتفاقهایی که افتاده تو فکرم هنوز داره مثلا ریویو میشه، به هر حال کاملا هم پروتکت و ایمن نیستم که روز بعد اونا رو کم میکنم و دوباره با مدیتیشن روز قبل رو خارج میکنم و آماده روز جدید میشم که تنشن ها و اتفاقهای روز قبل اثر نذاره روی روز بعدم یا کلا فکرهای آینده، فکرهای گذشته. به هر حال اینا همیشه هستن و میان و میرن و توی مدیتیشن نمیتونیم بگیم که ما بدون فکر میشیم و نباید فکری داشته باشیم. موضوع اینه که هر وقت فکری میاد به عنوان یک بیننده باید بهشون نگاه کنیم، ازشون
مثلا مثل یه فیلم نگاه کنیم، فیلم رو ببینیم و بره و بذاریم بهش اجازه بدیم بیاد و بره، اون فکر، اون اتفاق، اون چیزی که اذیتمون میکنه، اون چیزی که به یه دفعه بدون تمرکز میاد توی ذهنمون. و موضوع همینه دیگه، نباید بدون فکر بشیم. یه سری توضیحاتی که اونایی که مدیتیشن رو میخوان یاد بگیرن میشنون اینه که باید بدون فکر باشی، باید فکر نداشته باشی. مدیتیشن کمک میکنه بهت که مغزت خالی بشه و این چیزا. ولی چیزی که من خودم تجربه کردم اینه که فکرها رو کم نمیکنه، فقط بهشون به عنوان یک کسی که همینجوری بیننده است قضاوت نمیکنی، به عنوان یک بیننده نگاه میکنه و میذاره برن، اجازه ورود و خروج بهشون میده، اجازه نمیده بمونن و هی اذیتت کنن و هی بیان و برن دیگه، بیاد و بره، تموم شه بره. این معنیش اینه. و اینکه اصلا خودت با خودت آشناییت پیدا میکنی، خودت میفهمی که مثلا یه خصوصیاتی داری، بهش مثلا میگن که خودشناسی بالا میبره. مثلا من با همین مدیتیشن مثلا خیلی فهمیدم که من خیلی چیزهایی که قبلا نمیدونستم راجع به خودم دارم، خیلی مثلا قوی هستم، مثلا میتونم برم جلوی جمع حرف بزنم، ولی به شرط اینکه اون مدیتیشن کمکم کنه که مثلا اون ترس ها رو از خودم بیرون کنم. و یه سری شناختایی از خودم پیدا کردم که قبلا بدون مدیتیشن همین که موقعیت ایجاد شدنشون نبود، همین که با فکرهای اشتباه و همه این ترس هایی که همش توی ما به وجود اومده در از خانواده یا از جامعه یا از خودمون کلن و همینجور سلف کانفیدنسمون، اعتماد به نفسمون رو کم میکنه و همه اینا. وقتی اعتماد به نفست رو با مدیتیشن کنترل میکنی، بالاش میبری، جلوی ترس ها رو میگیری، اون عملکردت هم بالا میره، بهتر میشه، میتونی یه سری کارهایی که قبلا میترسیدی و جرأتش رو نداشتی انجام بدی. مثلا برای خود من الان دارم یوتیوب حرف میزنم برای شما، من همچین جرأتی، همچین فکری هیچ موقع راجع به خودم نمیکردم. ولی حالا اصلا من توی مدرسه، مثلا مدرسه ایران که بودم، ساکت ترین بودم، همه اصلا منو میگفتن که اصلا ما حس نمی کنیم تو وجود داری، هیچکی راجع به من هیچی نمیدونست، مثل یه روح بودم، میومدم میرفتم و با کسی کاری نداشتم، اونام با من کاری نداشتن. و البته این موضوع رو زیاد نمیدونستم. بعد که مثلا فیدبک از بچه‌ها گرفتم، مثلا دفتر خاطرات میدادیم، مثلا میگفتن که ما زیاد راجبت نمیدونیم، حرف نمیزنی، آرومی، ساکتی، خیلی متینی، اینی اونی. و یه خصوصیاتی به من، یه شخصیتی به من داده بودن که من فکر کردم خب من اینم دیگه، من مثلا ساکتم، اینجوریم، عوض نمیشم، فکر کردم خب این شخصیت منه. ولی خب به مرور زمان وقتی با مدیتیشن تونستم اون ترس های مثلا اینکه حرف بزنم، فکر کنم که وای چرا اینو گفتی، چرا اونو گفتی، حالا اونا چی فکر میکنن، این ترس ها از بین رفت، حرفمو تونستم بزنم، تمرین کردم، با خودم چالش گذاشتم و خودم رو محک زدم تا بتونم اون ترس ها و اون چیزها رو کنار بذارم و یک شخصیت جدید از خودم بسازم، یک شخصیتی که عمرن مثلا فکر میکردم در اون موقع مدرسه همچین چیزی بشم در آینده و بتونم راحت حرف بزنم، نظر داشته باشم، انتقاد کنم، بتونم با یکی آرگیو بکنم، جهز و بدل علمی بکنم و خیلی از این چیزها. این چیزها رو اصلا نمیدونستم میتونم، در کپاسیتی و ظرفیت من نبود و حالا در ظرفیتم هست و خیلی سورپرایز شدم با خودم با کشف کردن این چیزها و فهمیدم که انسان ها میتونن تغییر کنن، میتونن یک شخصیت هایی ممکنه توشون باشه بهشون القا بشه که تو اینجوری اونجوری، ولی واقعا اونجوری نباشی و بتونی به مرور زمان خودتو عوض کنی و یک شخصیت و یک ویژگی های جدید، یک کاراکتر های جدید به خودت ایجاد کنی و اضافه کنی. خلاصه برای مدیتیشن روزانه من کلا بگم که در مدیتیشن هایی که من انجام میدم
مرحله های زیادی هست. مرحله برای اینکه ما اولندش مثلا بدنمون، ماهیچه هامون منقبض میشه و وقتی مثلا یک استرسی میگیریم میگن که فیزیکال ریاکشن داره. مثلا تو ذهنت یه چیزی یا مثلا هی فکر میکنی راجبش و این استرس میشه و این استرس میزنه به جای مختلف بدنت و جاهای مختلف تنشن میگیرن و مثلا قلبت تندتر میزنه، یه جای بدنت میگیره و اگه خیلی این تنشن بالا باشه، اونایی که مثلا انگزایتی اتک میگیرن و حمله های عصبی میگیرن دیگه کاملا توی فیزیکشون معلوم میشه. خب این از مغز میگن که body mind connection، یعنی بدن و عقل به هم کاملا مربوطن و این یه اتفاقی توی مغز بیفته رو بدنم مستقیم اثر میذاره و بالعکس. پس مثلا اونی که استرس ها باعث تنشن انگزایتی خیلی بالا میشن کاملا معلومه. ولی اگه شما در سطح کم که خیلی نرماله، ما توی زندگی معمولی بهش میگن داری یک حالت مثل یک خرس که مثلا یک خرس رو میبینی و اینجوری بدن تنشن مثلا ایجاد میکنه، ترس ایجاد میکنه که بتونی فرار کنی. یک کلمه خاصی توی انگلیسی داره، الان یادم نیست، ولی اینا میگن که خب این جزء فیزیولوژی بدنه، نرماله. وقتی که یه اتفاق بیفته به هر حال باید اون هورمون‌های استرس و اون هورمون‌های فرار به کار بیفتن تا تو بتونی ریاکت کنی و درست مقابله کنی با اون موقعیت. ولی اگه در حد زیاد باشه، در حد کنترل نشده باشه، این باعث میشه که ما زیاد رو خودمون اون استرس ها را بذاریم که چیز هستن، تاکسیک و غیر سالم هستن برامون و خیلی موقع ما اینا رو اصلا نمیفهمیم. همین که عادت شده و همین که غیر unconscious، یعنی بدون اینکه فکر کنیم تومون به وجود میاد، اصلا نوتیس و توجهی بهشون نمیتونیم بکنیم. خیلی موقع ها مدیتیشن کمک میکنه که اصلا این استرسورها و این اتفاقها، این چیزهایی که باعث چیزتون میشن، همین تنشن و استرستون میشن، اصلا پیدا کنید در خودتون، بهتر بفهمید چه چیزهایی باعث میشه. همون لحظه که اون اتفاق میافته حسش میکنید. مثلا من قبل از این اصلا خیلی چیزا روم بود، حس نمیکردم دونه دونه شونا، ولی به مرور زمان با استمرار و مداوم بودن در مدیتیشن، شما هر روز که این کارو میکنید، این اپورتونیتی و این چی میگن، اجازه را به بدنتون، به مغزتون میدین که اصلا تمرین کنه و بتونه این چیزهایی که روتون میاد اصلا نوتیس کنه و احساس کنه و باشون بتونه بهتر مقابله کنه. اگه یه فکری یه دفعه تو مغزتون میاد راجع به خودتون، زود نوتیسش کنه، بفهمه که او الان این فکر تو مغزمه. خیلی موقعا فکر همینجوری تو بک‌گراند داره میاد و میره و ما نمیفهمیم. خب مدیتیشن به خاطر همینم باید روزانه باشه، چون هر اتفاقی که روز قبل افتاده رو بهتر میتونی آنالایز کنی و ببینی و بفهمی چه چیزهایی اذیتت کردن خودتون و خودشناسیت بهتر میشه که این چیزها من اذیت میکنن، این فکرها اذیتم میکنن، من این فکرها رو راجع به خودم دارم هر روز میکنم که دقت قبلا نکرده بودم. خیلی این چیزهایی که قبلا متوجه نبودیم و بهمون یاد میده و وقتی روزانه و مستمر باشه، روز قبل رو که هی آنالایز میکنیم و اون اتفاقها و اون فکرها رو میندازیم بیرون و یا فقط متوجهشون میشیم، خب تمرین میشه، هر روز برامون تمرین میشه و هر روز بهتر و بهتر میشیم توی منیج کردن و کنترل کردن این فکرها و اتفاقها و برنامه‌های اذیت کننده شخصیمون. هر کسی هم برای خودش یه مدلی داره، یه اتفاقهای خاصی اذیتش میکنن بر حسب تجربه هاش، بر حسب روابطش، بر حسب شخصیت خودش، مهارت هایی که در زندگی از خودش ساخته. مثلا یکی به من میتونه بیاد بگه که فلانی مثلا چقدر قدت بلنده
بعد من میتونم شخصا اینو یا بر حسب شخصیت خودم، بر حسب تجربه خودم، یا چیز منفی بگیرم بگم مثلا منو دراز میبینه چه چیز بدی، یا اینکه یه چیز مثبت ببینم من قدم بلنده چه چیز خوبی، مرسی که از این کامپلیمنت و این نظر مثبتی که راجع بهم داشتی. دو حالت مثلا میتونی به قضیه نگاه کنه. این شخصیه، این یه چیزیه که مثلا هر کسی میتونه برای خودش چیزای مختلف و یه جور دیگه ببینه، یه جور دیگه برداشت کنه، یه جور دیگه فکر کنه و برای همین خودشناسی ایجاد میشه تو مدیتیشن که ما خودمون رو بهتر بفهمیم، خودمون با خودمون خلوت کنیم و به این چیزا توجه کنیم. حالا من توی یه ویدئوی دیگه میخوام توضیح مراحل مدیتیشنم رو بدم. دوباره این ویدئو خیلی طولانی نمیخوام بشه چون که به هر حال خیلی توضیحات مدیتیشن به نظر من بالاست. من خودم خیلی تجربه های مختلف دارم که براتون بخوام بگم خیلی طول میکشه و فکر کنم در این ویدیو کلا خواستم توضیح بدم که چرا مدیتیشن اثرات مثبتی میتونه داشته باشه و باید روزانه دوباره باشه یا کلا مداوم. حالا مثلا چند روز یه بار میتونه باشه، همجور مثلا یه هفته یه بار یا یه ماه یه بار اصلا نمیتونه کمکی بکنه. همون موقع ممکنه احساس آرامش و خوبی بکنید یا روزتون خوب بشه همون موقع، ولی به مرور زمان اثر خاصی توتون نمیبینه. و این دیگه منم این تجربه های شخصی رو دوباره توضیحاش دادم راجع به مدیتیشن و اثرات مثبتش و چراهاش و امیدوارم جالب بوده باشه و کمک جدیدی بهتون کرده باشه. و در قسمت سوم منتظر باشید که من توضیحات دقیق مراحلی که انجام میدم خودم و چه فکرهایی میکنم چه کارهایی میکنم رو توضیحش رو بدم. فعلا بای.